ببین حرف منو گوش کن. به نفع خودته که لج نکنی و حرف داداش امرانو قبول کنی. اگه درست تصمیم نگیری همینطوری گیج میشی. 2-3 قدم بری جلو، 3-4 قدم میافتی عقب. نه اینجا میمونی نه اونجا. ببین واسه یه بارم که شده دستتو بذار رو قلب تو. ببین تو داداش امرانو میخوای یا مدرک لیسانس تو؟ اینو نمیفهمم که امران چه مشکلی با درس خوندن من داره آخه. خب مشکلی نداره، اون تو رو حق خودش میدونه. اون میخواد که تو طبق میل اون زندگی کنی. مگه چه عیبی داره؟ مشکلی نیست، چیز کوچیکیه. اگه به میل اون زندگی کنم پس خواسته های خودم رو تو کدوم قبرستون دفن کنم؟ پس چطوری میتونم به آرزوهام برسم؟ تو همون قبرستونی دفن کن که این روزا زنای همه دنیا اونجا آرزوهاشون رو دفن میکنن. مگه نمیدونی اولین شرط عشقینه که خواسته‌هاتو قربونیش کنی گلناز؟ بین من و امران اصلا تا امروز چیزی مثل عشق نبوده. اون به هم لطف میکنه میاد میبینتم. میدونی چی میگه؟ میگه با عروسی کردن با من میخواد بار مادر رو سبک کنه، وگرنه براش دختر کم نیست. امران عشقی به من نداره. میخواد با ازدواج با من ثواب کرده باشه، میفهمی؟ این روزا همه مردا با همین فکر ازدواج میکنن. حالا خوبه که این فکر رو میکنن، وگرنه ما دخترای بیچاره کجا میرفتیم؟ الان قرن 21 زن ضعیف نیستن. واقعا 4 تا زن داریم تو این خونه زندگی میکنیم. با دیدن کدوممون فکر کردی زن قدرتمنده؟ زمان تغییر کرده اما بخت زنها تغییر نکرده. فکر میکردم تا حالا دیگه یه ذره سر عقل اومده باشی. اگه نمیتونی درستو ول کنی پس فکر من از سرش بیار بیرون. ببین چی میگم. اگه میخواستم با یه دختر تحصیل کرده عروسی کنم خیلی دختر هست. من دخترای تحصیل کرده رو نمیفهمم. گلناز؟ بله دخترم داری چای درست میکنی؟ بله مامان شما بشینین من خودم میام. دستت درد نکنه. راستی یادم رفته بود گلناز، تو امرانو ندیدی؟ اون چی گفت؟ گفت این چند وقته کجا بوده؟ من هیچ سوالی ازش نپرسیدم مامان. ببینم یعنی اون هیچی بهت نگفت؟ منظورم اینه که اصلا نگفت واسه چی دوباره نیومد اینجا به ما سر بزنه. مامان شما چی رو میخواین بفهمین؟ با همه این اتفاقایی که افتاده هنوزم بهش امید دارین؟ تو هنوز اتفاقای دیروز رو فراموش نکردی؟ شما فراموش کردین؟ من فراموش کردم، چون میدونم که توی خانواده ها از این اتفاقای کوچیک پیش میاد، اما ارتباطمو قطع نمی‌کنم. مامان شما کی این سوء تفاهم رو تموم میکنین؟ آخه تا کی به این فامیل دل میبندین؟ بسه. تا وقتی که شما دوتا رو عروس کنم گلناز. ببین دخترم، من میدونم که امران نمیخواد تو درس بخونی. اگه الان حاضره باهات ازدواج کنه خب تو بعد از ازدواجت هم میتونی درستو تموم کنی. درسته میگم؟ دخترم من فقط یه آرزو دارم که شما دوتا خواهر برید سر خونه زندگیتون. همین. عزیزم قربون دخترم.